فکر میکنید این دستگاه سوخته و به درد نمیخوره. مشکل فقط همینه. یه قطعه سه‌پایه فسقلی که شاید قیمتش به اندازه یه قهوه هم نباشه. دوست دارید یاد بگیرید چطوری با یه تست ساده جلوی خرج‌های چند صد هزار تومانی رو بگیرید و خودتون تعمیرکار دستگاهتون بشید؟ پس تا آخر این ویدیو با من همراه باشید، چون میخوام بهتون نشون بدم چطور این قاتل خاموش بردها رو پیدا، تست و تعویض کنید. سلام به همه شما عاشقای دنیای الکترونیک. ما اینجا دور هم جمع شدیم تا رمز و رازهای الکترونیک رو به زبون ساده و خودمونی باز کنیم. امروز میخوایم بریم سراغ یکی از پرکاربردترین قطعات که در عین حال یکی از اصلی ترین دلایل خاموشی خیلی از دستگاه هاست: رگولاتور ولتاژ. به طور خاص میخوایم روی قهرمان‌های این حوزه یعنی سری‌های 78 مثل رگولاتورهای معروف 7805 و 7812 زوم کنیم. قول میدم تا آخر این ویدیو شما بتونید این قطعه رو روی هر بردی پیدا کنید، با یه مولتیمتر ساده از سلامتش مطمئن بشید و با خیال راحت تشخیص بدید که آیا مشکل دستگاهتون از همین قطعه کوچیک هست یا نه. پس اگه آماده اید بزنیم سر اصل مطلب. بذارید با یه سوال اساسی شروع کنیم. این قطعه مشکی سه‌پایه که معمولاً یه تیکه فلز هم پشتش داره اصلاً چی هست؟ رگولاتور ولتاژ رو مثل یه شیر آب فوق هوشمند برای برق در نظر بگیرید. کارش اینه که یه ولتاژ ورودی که ممکنه بالا و پایین بشه یا از چیزی که لازم داریم بیشتر باشه رو بگیره و خروجی رو یه ولتاژ صاف و تمیز و دقیق تحویل میده. مثلا ممکنه برد شما یه ولتاژ 18 ولتی بده، اما مدار اصلی دستگاه مثلا پردازندش برای کار کردن فقط و فقط به 5 ولت دقیق نیاز داره. اگه ولتاژ بیشتر بهش برسه درجا میسوزه و اگه ولتاژ بازی کنه کل عملکرد دستگاه به هم میریزه. اینجاست که یه رگولاتور 7805 وارد صحنه میشه. این قطعه اون 18 ولت ورودی رو میگیره و یه خروجی پایدار 5 ولتی تحویل میده و خیال ما رو از بابت تغذیه بخشای حساس مدار راحت میکنه. به خاطر همینه که خراب شدنش میتونه کل سیستم رو از کار بندازه، چون دیگه ولتاژ حیاتی به بخشای مهم نمیرسه. خب حالا که فهمیدیم این قطعه چقدر مهمه، چطوری وسط این همه قطعات روی یه برد شلوغ پیداش کنیم؟ چند تا نشونه کلیدی هست که کارتون رو خیلی راحت میکنه. اول از همه چشمتون دنبال یه قطعه سه‌پایه با بدنه پلاستیکی و یه قسمت فلزی سوراخ‌دار بالای سرش باشه. این ظاهر کلاسیکه. پکیج TO220 هست که رگولاتورهای سری 78 معمولا با این قیافه پیدا میشن. دومین و مهمترین سرنخ نوشته‌های روی خود قطعه است. با دقت به عددی که روش حک شده نگاه کنید. شما دنبال کدی شبیه 7805 مثلا یا LM7805 میگردید. این دو رقم آخر یعنی 05 ولتاژ خروجی رگولاتور رو نشون میده. برای مثال 7805 رگولاتور با خروجی ثابت 5 ولته. این یکی از پرکاربردترین رگولاتورهای دنیاست. 7812 رگولاتور با خروجی ثابت 12 ولت که تو دستگاه‌هایی که ولتاژ بیشتری لازم دارن استفاده میشه. 7809 خروجی 9 ولت میده و الی آخر. سومین نشونه جاش روی برده. رگولاتورها معمولا تو بخش ورودی تغذیه مدار جا خوش میکنن. و نشونه چهارم که خیلی هم رایجه وجود یه قطعه آلومینیومی به اسم هیت سینک هست که به پشت رگولاتور پیچ شده. رگولاتورها موقع کار کردن اختلاف ولتاژ ورودی و خروجی رو به شکل گرما هدر میدن. اگه این گرما زیاد باشه برای اینکه قطعه نسوزه از هیت سینک برای خنک کردنش استفاده میکنن. پس هر جایی قطعه سه‌پایه دیدید که به یه رادیاتور کوچولوی فلزی وصله به احتمال زیاد با یه رگولاتور طرف هستید. اینجا هم شما یه رگولاتور 7805 رو میبینید اما هیت سینک نداره. طراحی این رگولاتور جوری هست که نیاز به هیت سینک نیست، اما اگه جریان بیش از اندازه بخوای ازش بکشی حتما باید از هیت سینک برای این رگولاتور استفاده بشه. قبل از اینکه مولتیمتر رو برداریم باید بدونیم هر کدوم از این سه تا پایه چه کارن. برای رگولاتورهای استاندارد سری 78 تو پکیج TO220 وقتی از روبرو از سمت نوشته بهش نگاه میکنیم ترکیب پایه ها اینطوریه. پایه سمت چپ ورودی یا همون وی این یا اینپوت بهش میگن، ولتاژ بالاتر و تنظیم نشده از اینجا وارد میشه. پایه شماره 2 یا همون پایه وسط زمین هست، گراند یا همون GND. این پایه به نقطه 0 ولتاژ مدار یا همون زمین وصل میشه. پایه سمت راست خروجی یا همون وی اوت یا اوتپوت ولتاژ ثابت و تنظیم نشده از این پایه بیرون میاد.
یه قانون سرانگشتی خوب اینه که در سریای 78 پایه وسط همیشه زمینه. حتی قسمت فلزی پشت رگولاتور هم به همین پایه وسط زمین وصله. اما حواستون باشه این قانون فقط برای این سری و این پکیج خاص ست میکنه. یه تعمیرکار حرفه‌ای هیچ وقت فقط به قوانین سرانگشتی اکتفا نمیکنه. بهترین دوست شما برای هر قطعه‌ای دیتا شیت اونه. کافیه شماره قطعه رو با کلمه دیتا شیت گوگل کنید. دیتا شیت سند رسمی کارخونه سازنده است که همه چیز از ترکیب دقیق پایه ها گرفته تا ماکسیموم ولتاژ و جریان رو بهتون میگه. همیشه قبل از تست مخصوصا برای قطعه های ناآشنا یه نگاه سریع به دیتا شیت بندازید. خب رسیدیم به بخش عملی. اولین تست سرده، یعنی دستگاه خاموشه و هیچ برقی تو مدار نیست. این تست برای پیدا کردن ایرادای خیلی تابلو مثل اتصال کوتاه داخلی عالیه. اولین و مهمترین قدم دستگاه رو از برق بکشید و چند دقیقه صبر کنید تا خازن بزرگ خالی بشه. حالا مولتیمترتون رو بردارید بذارید رو حالت تست بازر یا همون بوق. اولین تست اتصال کوتاه به زمینه. پراپ مشکی مولتیمتر به پایه وسط و پراپ قرمز رو تا پایه ورودی و یه بار به پایه خروجی بزنید. من از روی پشت برد این قسمت رو تست میکنم. پراپ مشکی رو به پایه وسط یا همون منفی وصل میکنم. پایه ورودی و خروجی رو حالت تست بوق میذارم. اگه بوق زد یعنی اون پایه به زمین اتصال کوتاه کرده و رگولاتور به احتمال خیلی زیاد خرابه. ممکنه یه عددی روی صفحه ببینید که طبیعیه، اما عدد 0 یا نزدیک 0 یا بوق ممتد زنگ خطره. یادتون باشه این تست روی برد انجام میشه و اگه اتصال کوتاه دیدید ممکنه مشکل از قطعه دیگه روی برد باشه. تست سرد یه راه سریع برای پیدا کردن قطعاتیه که مشخصا سوختن، اما اگه اینجا مشکلی پیدا نکردید دلیل نمیشه رگولاتورتون حتما سالم باشه. برای اطمینان کامل باید بریم سراغ تست گرم. این مهمترین و قطعی ترین تست برای فهمیدن سلامت رگولاتوره. اینجا دیگه با برد روشن و برقدار سر و کار داریم. لطفاً نهایت دقت رو بکنید. حواستون باشه دستتون به قسمت‌های فلزی مدار نخوره و پراپ‌های مولتیمتر لیز نخورن و پایه‌های کناری اتصال کنن، چون ممکنه به قطعات دیگه آسیب بزنید. دستگاه رو به برق میزنیم. مولتیمتر رو حالت ولتاژ DC تنظیم میکنم، یعنی اینجا وی که خط داره. اگه رنج مولتیمترتون دستیه اون رو حالت عدد بالاتر از ولتاژ ورودی که انتظار دارید تنظیمش کنید، مثلا 20 یا 200 ولت. پراپ مشکی یا همون منفی مولتیمتر رو به یه نقطه زمین مطمئن توی مدار وصل کنید. بهترین جا خود پایه وسط یا بدنه فلزی رگولاتوره. پراپ مشکی هم تا آخر روی این نقطه نگه دارید. حالا پراپ قرمز رو با احتیاط به پایه 1 ورودی رگولاتور بزنید. به عدد روی مولتیمتر نگاه کنید. این ولتاژ ورودی شماست. یه قانون کلیدی برای کارکرد درست رگولاتورهای سری 78 اینه که ولتاژ ورودی باید حداقل 2 تا 3 ولت از ولتاژ خروجی اسمی بالاتر باشه. برای رگولاتورهای 7805 باید ولتاژ ورودی حداقل 7 تا 8 ولت رو ببینید که اینجا ما 12 ولت تقریبا داشتیم، همون 11 و 8. برای رگولاتور 7812 ولتاژ ورودی باید حداقل 14 تا 15 ولت باشه. اگه ولتاژ ورودی 0 یا خیلی پایین بود مشکل از رگولاتور نیست، باید قبلش رو بگردید. حالا اندازه‌گیری ولتاژ خروجی. همچنان پراپ مشکی من روی پایه منفی رگولاتوره. پراپ قرمز رو به پایه 3 یا همون خروجی رگولاتور وصل میکنم. حالا وقت دیدن سرنوشت سازترین عدد. برای رگولاتور 7805 سالم ولتاژ خروجی باید نزدیک به 5 ولت باشه، معمولا بین 4 و 8 تا 52 ولت. برای رگولاتور 7812 سالم ولتاژ خروجی باید خیلی نزدیک به 12 ولت باشه، اونم معمولا بین 11 و 7 تا 12 و 3. حالا تحلیل نتایج تست گرمی که انجام میدیم و بهتون میگم. وقتی ورودی درسته، خروجی صفره یا خیلی کمه، این کلاسیک ترین علامت یه رگولاتور سوخته است. قطعه از تو قطع شده و باید عوض بشه. وقتی ورودی درسته، خروجی تقریبا با ورودی یکیه، این یعنی رگولاتور از داخل اتصال کوتاه کرده و ولتاژ بالا رو مستقیم به خروجی میفرسته. این حالت خیلی خطرناکه چون میتونه تمام قطعات بعد از خودش رو بسوزونه. قطعه باید فوراً عوض بشه. حالا اگه ورودی درسته، خروجی نوسان داره یا کمی پایینتر از حد نرماله، این میتونه نشونه خرابی خود رگولاتور یا خازن‌های اطرافش باشه.
همچنین ممکنه یه قطعه در ادامه مدار جریان زیادی میکشه و به رگولاتور فشار میاد. به جز تست ولتاژ چند تا نمونه و نکته دیگه هم هست که تو ارزیابی کمکتون میکنه. اولین نکته اینه که بعد از اینکه دستگاه رو از برق کشیدید با احتیاط رگولاتور رو لمس کنید. گرم بودنش طبیعیه، اما اگه طوری داغ بود که نمیتونستید انگشتتون رو روش نگه دارید، این یه علامت خطر. این داغی زیاد یا به خاطر خرابی خود رگولاتوره یا اینکه یه اتصال کوتاه جایی بعد از رگولاتور وجود داره که باعث شده جریان زیادی ازش کشیده بشه. در این حالت اگه رگولاتور رو عوض هم بکنید، قطعه جدید هم میسوزه. پس اول مدار خروجی رو برای اتصال کوتاه چک کنید. نکته بعدی همونطور که گفتم هیت سینک کارش دفع گرماست. اگه رگولاتوری که هیت سینک داشت رو عوض میکنید، حتما هیت سینک رو به قطعه جدید هم منتقل کنید. یادتون نره که یه لایه نازک خمیر سیلیکون بین رگولاتور و هیت سینک بزنید تا گرما بهتر منتقل بشه. اینجا رو با دقت نگاه کنید. معمولا 2 تا خازن سرامیکی یا الکترولیتی کوچیک یا SMD چسبیده به پایه‌های ورودی و خروجی رگولاتوره. این خازن‌ها برای فیلتر کردن نویز و پایداری ولتاژ خیلی مهمه. گاهی خرابی این خازن‌ها، مخصوصا خازن‌های خروجی، میتونه باعث نوسانات ولتاژ و کارکرد اشتباه رگولاتور بشه. پس اگه با تعویض رگولاتور مشکل حل نشد، این خازن‌ها مزنون‌های بعدی هستن. اما سری 79 هر جای قهرمان مثبت هست، یه همتای منفی هم پیدا میشه. رگولاتورهای سری 79 مثل 7905 یا 7912 دقیقاً همین کار رو برای ولتاژهای منفی انجام میدن که توی مدارهای خاصی مثل بعضی از آمپلیفایرها کاربرد دارن. حواستون باشه که ترتیب پایه‌های سری 79 معمولاً با سری 78 فرق میکنه. پس حتما برای این سری به دیتا شیت مراجعه کنید. خب اینم از این. به همین راحتی یاد گرفتید که چطور یکی از کلیدی ترین قطعه های مدارهای الکترونیکی رو پیدا کنید، شناسایی و تست کنید. از این به بعد وقتی با یه دستگاهی خاموش روبرو شدید، قبل از ناامید شدن یاد این قطعه سه‌پایه کوچولو بیافتید. مراحل رو یادتون باشه. اول پیداش کنید، بعد با تست سرد اتصال کوتاهش رو چک کنید و آخر سر هم با تست گرم و اندازه‌گیری ولتاژ ورودی و خروجی از سلامتش مطمئن بشید. اگه این ویدیو براتون مفید بود و چیزی به دانشتون اضافه کرد، لطفاً با لایک کردن ویدیو و سابسکرایب کردن کانال از ما حمایت کنید. این کار شما به ما انرژی میده تا محتوای بهتر و کاربردی تری بسازیم. و حالا یه سوال از شما، دوست دارید ویدیوهای بعدی سراغ کدوم قطعه بریم و کاربرد چه کافیش کنیم؟ ترانزیستورها، ماسفت ها یا شاید هم آپ امپ ها؟ نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید، چون نظر شماست که مسیر آینده کانال رو میسازه. ممنونم که تا اینجا با من بودید. ایمن کار کنید، خلاق بمونید و تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.